طبیعت حرف میزن بیان که کلمه‌ای بگوید. چشمهایم راه را میشناسند. ترس وقتی جایی ندارد پیوند آشکار می شود ما نفس یک بادیم. و نگاهش در رازی بی پایان گم می شود. فلسها کلمات بی صدای زمینند. گوش میدم تا بفهمم. در این چشم هزار جنگل منعکس است. زردی یادگار آفتاب. نور معلم آرامش است. گاهی پاسخ از دل سکوت برمیخیزد. زمین را حس کن. هماهنگی ساده اما ژرف. جنگل نفس می کشد. ترس را رها کن. از کودکی چشمهایم به طبیعت سوگند خوردند. نزدیکی بی نیاز از تصرف. همان عهد هنوز پابرجاست. زمان فقط ظرف یادگیری است و هر پیچش درسی تازه. باد پیام آور تعادل است. زبانک اتم نمای بوهاست. راه خود را نشان میدهد. لس زبان دوم جان است. آب حقیقت را تکرار می کند. چشم در چشم خود. هر موج پاسخ یک نگاه. جزئیات راز را آشکار می کنند. باز هم با هم. آزمون گاهی از آسمان میاد. اعتماد نفسی مشترک. باران تفاوت‌ها را یکی می کند. بگذار آسمان حکمتش را بگوید. اعتماد سایه‌بان می سازد. پس از هر باران عهدی نو. راه ادامه دارد. دو مسیر یک مقصد. با ریتم زمین. زندگی همان رقص همیشگی. هر پیوند موعد رهایی دارد. تا دوباره ببینند. دیدار دایره‌ای بی انتهاست. راز به جنگل باز می گردد. و من شنونده میمانم.